آمریکا، جنایت اسرائیل، مرگ بر اسرائیل، مرگ بر اسرائیل، مرگ بر اسرائیل. لبیک یا خامنه ای، لبیک یا خامنه ای. آقا امیرالمومنین صاحب قدیر بگیم که آقا جان ما خوب معنی قدیر رو فکر کردید کار تمام شده، امروز خودتون اقرار کردید که ایران در حال الله اکبر، الله اکبر، الله هیهات من نزل الله، هیهات من نزل الله. سلامی نابودی اسرائیل. حسین شعار ماست، شهادت افتخار ما. یک صدا لبیک یا خامنه ای، لبیک یا خامنه ای. مرگ بر آمریکا، مرگ بر آمریکا، مرگ بر آمریکا، مرگ بر آمریکا. مهدی صاحب زمان صاحب عزاست امروز. نکته مهم اسرائیل کودک کش نابود باید گردد. اسرائیل کودک کش نابود باید گردد. مرگ بر آمریکا، جنایت اسرائیل، مرگ بر اسرائیل، مرگ بر اسرائیل، مرگ بر اسرائیل. لبیک یا خامنه ای، لبیک یا خامنه ای. آقا امیرالمومنین صاحب قدیر بگیم که آقا جان ما خوب معنی قدیر رو فکر کردید کار تمام شده، امروز خودتون اقرار کردید که ایران در حال الله اکبر، الله اکبر، الله هیهات من نزل الله، هیهات من نزل الله. سلامی نابودی اسرائیل. حسین شعار ماست، شهادت افتخار ما. یک صدا لبیک یا خامنه ای، لبیک یا خامنه ای. مرگ بر آمریکا، مرگ بر آمریکا، مرگ بر آمریکا، مرگ بر آمریکا. مهدی صاحب زمان صاحب عزاست امروز. نکته مهم اسرائیل کودک کش نابود باید گردد. اسرائیل کودک کش نابود باید گردد. مرگ بر آمریکا، جنایت اسرائیل، مرگ بر اسرائیل، مرگ بر اسرائیل، مرگ بر اسرائیل. لبیک یا خامنه ای، لبیک یا خامنه ای. آقا امیرالمومنین صاحب قدیر بگیم که آقا جان ما خوب معنی قدیر رو فکر کردید کار تمام شده، امروز خودتون اقرار کردید که ایران در حال الله اکبر، الله اکبر، الله هیهات من نزل الله، هیهات من نزل الله. سلامی نابودی اسرائیل. حسین شعار ماست، شهادت افتخار ما. یک صدا لبیک یا خامنه ای، لبیک یا خامنه ای. مرگ بر آمریکا، مرگ بر آمریکا، مرگ بر آمریکا، مرگ بر آمریکا. مهدی صاحب زمان صاحب عزاست امروز. نکته مهم اسرائیل کودک کش نابود باید گردد. اسرائیل کودک کش نابود باید گردد. مرگ بر آمریکا، جنایت اسرائیل، مرگ بر اسرائیل، مرگ بر اسرائیل، مرگ بر اسرائیل.
لبیک یا خامنه ای. آقا امیرالمومنین صاحب قدیر بگیم که آقا جان ما خوب معنی قدیر رو فکر کردید کار تمام شده، امروز خودتون اقرار کردید که ایران در حال الله اکبر، الله اکبر، الله هیهات من الذله، حسین شعار ماست، شهادت افتخار ما. با یک صدا لبیک یا خامنه ای. مهدی صاحب زمان صاحب عزاست امروز. نکته مهم اسرائیل کودک کش نابود باید گردد. اسرائیل کودک کش نابود باید گردد. مرگ بر آمریکا، جنایت اسرائیل، مرگ بر اسرائیل، مرگ بر اسرائیل، مرگ بر اسرائیل. لبیک یا خامنه ای، لبیک یا خامنه ای. آقا امیرالمومنین صاحب قدیر بگیم که آقا جان ما خوب معنی قدیر رو فکر کردید کار تمام شده، امروز خودتون اقرار کردید که ایران در حال الله اکبر، الله اکبر، الله هیهات من الذله. حسین شعار ماست، شهادت افتخار ما. با یک صدا لبیک یا خامنه ای. مهدی صاحب زمان صاحب عزاست امروز. نکته مهم اسرائیل کودک کش نابود باید گردد. اسرائیل کودک کش نابود باید گردد. با یک صدا لبیک یا خامنه ای.